سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه یک کتلت مرغ فوق‌العاده خوشمزه رو ببینیم. این کتلت طعم و بوی بی‌نظیر داره و درست کردنش خیلی راحت و خیلی سریع آماده میشه. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. مواد لازم: مرغ چرخ کرده 500 گرم که من از مخلوط سینه، ران و کتف استفاده کردم. شما هم میتونید از هر قسمتی که دوست داشتین استفاده کنید. سیب زمینی نسبتاً درشت 2 عدد. پیاز نسبتاً بزرگ 1 عدد که چون من پیاز درشت نداشتم از 2 تا پیاز کوچیک استفاده میکنم. ادویه ها شامل نصف قاشق چایخوری پودر فلفل سیاه، 1 قاشق چایخوری سرخالی زردچوبه، 1 قاشق چایخوری پر ادویه کاری و نمک. پودر سوخاری 2 قاشق غذاخوری سرصاف که میتونیم به جای پودر سوخاری از آرد نخودچی هم استفاده کنیم. و زعفران غلیظ دم کرده که اختیاریه. دوستای عزیزم، برای درست کردن این کتلت اصلا نیازی به تخم مرغ نداریم، چون این کتلت اصلا حالت شل نداره و چسبندگی زیادی داره و اصلا وا نمیره. همچنین اگه دوست داشتین میتونید از جعفری، گشنیز یا نعنا هم استفاده کنید. خب برای شروع 2 تا سیب زمینی رو که داشتیم با قسمت ریز رنده میکنیم. خب من سیب زمینی ها رو رنده کردم. بهتره که با قسمت ریز رنده کنید سیب زمینی رو تا سریع بپزه و خام نمونه داخل کتلتمون. خب حالا سیب زمینی رنده شده رو میریزم داخل یه صافی و فشار میدم تا آب اضافی سیب زمینی گرفته شه. این کار باعث میشه که کتلتمون وا نره. خب این از سیب زمینی. حالا میریزمش داخل یک کاسه و فعلا میذارمش کنار. خب حالا پیازم با همون دنده ریز رنده میکنم. خب اینم از پیاز رنده شده. پیازم میریزم داخل صافی و اجازه میدم که آب اضافیش خارج شه. نیازی نیست که پیازو مثل سیب زمینی فشار بدین تا کاملا آبش گرفته شه. در همین حد اگه بریزینش تو صافی و بذارین آب اضافی شده شه کافیه. خب من پیاز رنده شده رو اضافه میکنم به سیب زمینی. گوشت مرغ چرخ کرده رو اضافه میکنم. زعفرون رو اضافه میکنم. اگه دوست داشتین میتونید از زعفرون بیشتری استفاده کنید. و مواد رو کمی با هم مخلوط میکنم. پودر سوخاری هم اضافه میکنم که کتلت وا نره. و نمک، ادویه کاری، زردچوبه و فلفل سیاه هم اضافه میکنم. خب حالا مواد رو خوب مخلوط میکنم و ورز میدم تا زمانی که کاملا یک دست شد یا حالت چسبندگی پیدا کنه. این کار باعث میشه که کتلت حین پخت وا نره. برای درست کردن این کتلت نیازی به تخم مرغ نداریم، چون موادمون بعد ورز دادن و مخلوط شدن کاملا چسبنده میشه و حین پخت اصلا وا نمیره. خب من موادم رو خوب ورز دادم و به این حالت در اومد. ببینید چقدر چسبنده است. اصلا حالت شل نداره و کاملا یک دست شده. حالا روشو میپوشونم و میذارم حدود نیم ساعت توی یخچال بمونه تا مواد خودشو بگیره. خب بعد حدودا نیم ساعت مایه کتلت ما آماده است. چون موادمون چسبندگی زیادی داره، بهتره دستمون رو با آب کمی خیس کنیم و بعد از مایه کتلت برداریم و بهش شکل بدیم. میتونیم به جای آب از روغن هم استفاده کنیم.
و دستتون رو چرب کنید تا مواد کتلت به دستتون نچسبه و راحت تر بهش فرم بدید. اگه میخواین کتلت ها هم اندازه در بیان و سریعتر بهشون شکل بدین، میتونین از مایه کتلت به مقدار یکسان بردارین و بذارین کنار و بعد بهشون فرم بدین. خب حالا بریم این کتلت های خوشمزه رو سرخشون کنیم. داخل مایتاب روغن میریزیم و بعد اینکه روغن داغ شد با حرارت متوسط کتلت ها رو سرخ میکنیم. بعد اینکه یه طرف کتلت ها سرخ شد و دورش طلایی شد برمیگردونم تا طرف دیگه‌اش هم سرخ شه. این کتلت فوق‌العاده خوشمزه و خوشرنگ و خوش‌عطره. پیشنهاد میکنم که حتما امتحانش کنید. من قبلا آموزش کباب کوبیده مرغ تابعی هم گذاشتم تو کانال. بهتون پیشنهاد میکنم که اون کبابم حتما امتحانش کنید. لینکش هم این بالا میذارم براتون که راحت تر پیداش کنید. خب من همه کتلت ها رو سرخ کردم. حالا چند تا گوجه و فلفل دلمه حلقه‌ای هم سرخ میکنم. میتونین این کتلت های خوشمزه رو با سیب زمینی سرخ شده هم سرو کنید. خب اینم از گوجه سرخ شده و فلفل و اینم از کتلت های خوشرنگ و خوشمزه ما. امیدوارم شما هم این کتلت های خوشمزه رو درست کنین و از خوردنشون لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.